من اومدم اینجا که دریا رو ببینم. تو همینجا میمونی؟ بابا برای همین اومدیم، چرا نه؟ تا وقتی خورشید غروب نکنه حق نداری. بیدار شدی؟ تو منو کامل کردی زیر ماسه. من از بچگی دوست داشتم با ماسه قلعه درست کنم. این قلعه نیست، شبیه قبره. هر اسمی دوست داری روش بذار، من تا شب آزادت نمی کنم. من غریبه‌ای در بین غریبه ها هستم. نگفتم غروبای اینجا قشنگه؟ شاید تا سالها دیگه نتونم پامو اینجا بذارم. غروب برای من یعنی خاطرات بد. چرا هیچ زنی مثل تو نیست؟ اما بعضی وقتا من خودمو میبینم که برای همیشه تنها میمونم. میتونی سنگو یه جوری روی دریا پرتاب کنی که چند بار با سطح آب برخورد کنه؟ تو دیگه آزادی. آفتاب آمد، دلیل آفتاب. شاید باید بگی غروب آمد، دلیل غروب. دلیل غروب آمد، دلیل غروب. زود باش، باید خودمو بشورم. من تا حالا دریا رو از نزدیک ندیده بودم. میترسی؟ ما الان خیلی از دریا دور شدیم. نترس، من پیشتم. تو که شناگر خوبی نیستی. مگه قرار غرق بشیم؟ من همیشه دنبال یه ساحل امن میگشتم. کاش با خودمون قلاب آورده بودیم ماهی بگیریم. اگه یه پرنده عاشق یه ماهی بشه، خونشون رو کجا باید بنا کنه؟ وقتی 2 نفر روی آب باشن، یه نفر باید ناخدا بشه. شدی مثل موش آب کشیده. من از بچگی همیشه خواب میبینم که دارم غرق میشم. خفه شدن تو آب باید مرگ وحشتناکی باشه. باید برام شعر بخونی، وگرنه پرتت میکنم توی آب. اگه اینجوری پرت بشم تو آب، تمام لباسم خیس میشه. خیلی سخته که آدم یه روز بفهمه که فریب خورده. غروب، مرگ، شکستن، سکوت، تنهایی، برای هر چه که در دست باز تسکینی. ما داریم از ساحل دور میشیم. ما هیچ وقت به آرامش نمیرسیم. دیگه وقتشه که شنا کنم.
ما قراره شب ماهی بخوری؟ آره، اما اگه بخت با همون یار باشه. چرا بخت؟ یه صیاد بیشتر به صبر احتیاج داره. صبر مال آدمای بدشانسه. آدمای خوششانس نیازی به صبر کردن ندارن. دلم داره به حالش میسوزه. بد جوری داره جون میکنه. ماهیای درشت به قلاب نمیان. باید براشون تور پهن کنی. پس تو برای گرفتن من تور انداختی؟ باید تا میتونی به دور پرتابش کنی. غروب دریا خیلی دلگیره، اما همه دوست دارن ببیننش. من بهت قول میدم هیچ وقت ترکت نکنه. هیچکس نباید همچین قولی بده. هیچکس. تو تا آخر عمر قسمت جدا نشدنی از روح من خواهی بود. هیچکس نباید همچین قولی بده. هیچکس نباید همچین قولی بده. هیچکس. میدونی عروسای دریایی از خودشون زهر بیرون میریزن؟ تو مثل پری دریایی میمونی. میخوام برش گردونم توی دریا تا زنده بمونه. روسریت در باد تکان میخورد. این تنها پرچمی است که دوستش دارم. آدم تو غروب به گذشته ها فکر میکنه. نه، تو موندنی نیستی. نه، تو موندنی نیستی. آب داره بالا میاد. دیگه وقتشه که برگرد. فکر میکنی تا کجا میتونی جلو بری؟ تو هر جا که آب از سرم رد بشه. اینجا آخر خط نیست. مگه آخرشو دیدی؟ دریا مثل آدم هاست. نمیشه بهش اعتماد کرد. همونطور که میتونه آروم باشه و آرومت کنه، میتونه وحشی باشه و از پا درت بیاره. من با تو آغاز شدم و با تو تمام کردم. اینقدر از رفتن حرف نزن. تو همیشه میگفتی اینجا برات خاطراتی رو زنده میکنه. خاطراتی که خوب نیستن. آدمی که موقع غروب لب ساحل میشینه منتظر کسیه که میدونه دیگه هیچ وقت بر نمیگرده. چطور کسی که در حال غرق شدنه میتونه کسی رو از غرق شدن نجات بده؟ دارم توی تجسم مغلوب میشم. ما اینجا وسط کوزه ها گیر کردیم. دریا مثل آدم هاست. نمیشه بهش اعتماد کرد. آب داره از رو سرم رد میشه. اینجا همیشه ای سال هوا گرمه. میشنوی صداشو؟ صدای دریا میده. داره صدام میزنه. اینجا آخر خط نیست.
قسمت گم شده جان منی آیا تو، نیمه دیگر ایمان منی آیا تو. چه شده وای چرا راهی دریا شده ای، خسته از زمزمه های دلم آیا شده ای. تن به امواج کفالوده دریا زده ای، نیمه را آمده بانو نکند جا زده ای. من غرق شدم. رسیدیم. غروب، مرگ، شکستن، سکوت، تنهایی. داریم از سایه دور میشه. نترس، من پیشتم. آدمی که موقع غروب منتظر کسیه که میدونه دیگه هیچ وقت بر نمیگرده. تو مثل پری دریایی میمونی. آدم تو غروب به گذشته ها فکر میکنه. تو موندنی. غروب برای من یعنی خاطرات بد. چرا هیچ زنی مثل تو نیست؟ تو دیگه آزادی. چرا هیچ زنی مثل تو نیست؟